همه چی خوش شده.
کثیف، این همه رنگ، این همه مواد. میدونی داستان اصلا از چه قراره؟ از این قراره که من گفتم اصلا من این تابلو رو شروع میکنم و گند میزنم. لنز رو زوم اوت کن. آره، با خودم گفتم بی‌حوصله اوکی، یه تابلو شروع کن، گم بزن بهش، برو بیرون. حالا هی گم میزنیم ببینیم آخرش به جایی میرسه یا نه. به نظرم کاملا مشخص بود که چقدر این پروسه تابلو رو بی‌حوصله انجام دادم. اگر که شما اینو متوجه شده باشین، به طرز عجیبی اصلا دیگه حوصله کار هنری ندارم دیگه. خودمونم میدونیم برای چی، دلیلش چیه و چرا. این روزا خیلی دارم فکر میکنم که چی کار بکنم، آیا این آتلیه رو تبدیل به چیزی بکنم، چیز دیگه ای بکنم یا نه. چون همونطور که میدونین کار هنری واقعا احتیاج به یه انگیزه و انرژی داره برای اینکه بخوای براش بذاری، مخصوصا برای تولید محتوا کردن. حالا برای دل خودت گاهی بکنی نه. میدونم دغدغه‌ای که من الان دارم خیلی از دوستانی که الان دارن تولید محتوا میکنن دارن و خیلی درگیری ذهنی منم هست. اگر شما ایده‌ای، نظری، چیزی دارین حتما برای من بنویسین. سعی میکنم که این مسیر رو ادامه بدم واقعا، ولی با این شرایط اینقدر سخت و عجیبه و انگار هی داری چنگ میزنی تا خودتو بکشی جلو و جلو ببری. سعی میکنم واقعا به نحوی تو این مسیر خودم رو ادامه بدم، ولی اینکه چجوری همچنان دارم فکر میکنم. این تابلو هم یه چیزی شد دیگه، حالا خیلی عالی نشد، میشه بازم روش کار بشه، ولی خسته شدم ازش، خسته شدم و حس میکنم دیگه نمیتونم ادامهش بدم، رهاش میکنم. حالا همین روی دیوارم بره ممکنه قشنگ بشه، دیتیلاش قشنگه، ولی کلش جای کار داره به نظرم دیگه. همین. خیلی دلم میخواست در مورد این روزا حرف بزنم، ولی میدونم که قلباً هممون با هم همدردیم، احتیاجی به تومار گفتن من واقعا نیست. فقط میخواستم که توی این ویدیو یه کوچولو حال و هوای هنری رو دوباره به پیجم برگردونم تا حالا ببینیم از این به بعدش چه جوری پیش میره. جالبیش اینجاست که رنگام داره خشک میشه، اینو یادم رفت بگم. رنگام داره خشک میشه و این زنگ خطره، چون رنگ و بوم و اینا به شدت گرون شده. همونطور که میدونین اصلا وضعیت قیمت ها اینجا یه چیز عجیب غریبی شده. بوم و رنگ و همه این چیزا خیلی گرون شده و واقعا باید همینایی که دارم رو حفظ کنم و حداقل ازشون استفاده بکنم تا جایی که میتونم، تا بعد بریم ببینیم حالا واسه پروسه بعد و تهیه حالا ابزار دوباره باید چی کار بکنم. خلاصه که
برام آرزوی موفقیت کنید.